توحشت امي وفرش الدافي وخويا زين ايامي وصغر احلامي شروع عصر اکتشافی جدید افیون من شهرهایی هستند که هنوز ندیدم، سرزمین هایی که هرگز من را نخواندند، اما من همیشه در سودای رسیدن به آنها هستم، چون من زنیم که در عشق به آزادی ریشه دواندم، بی درمانی که حتی نمیخواهم درمان شوم. توحشت امي وفرش الدافي وخويا زين ايامي وصغر احلامي. همیشه یه صدای آروم ولی مداوم در پس ذهنم وجود داشته، از همون وقتی که یادم میاد، صدایی که میگه باید حرکت کنی، باید بگردی، باید کشف کنی، باید یاد بگیری، تو چاره‌ای نداری. من نمیخوام صبح که از خواب بیدار میشم بدونم روزم قراره چطور بگذره، نمیخوام بدونم قراره کجا برم، با کی باشم یا چی کار کنم. روتین برای من مثل زندانه، زندانی که دیواراش هر لحظه تنگتر میشن. آپارتمان ها توی شهرهای بزرگ درست شبیه سلولای زندانن. اگه روزم قابل پیش بینی باشه، از همون اول صبح بی‌حوصله و کسل و دل زدم. من برای ماجراجویی ساخته شدم، برای اون لحظات ناب و غیر منتظری که هیچ برنامه ریزی براشون نداری. بی ساختاری و هرج و مرج غذای روح منه، ناشناخته ها خونه امن منه. میگن نظم و انضباط کلید موفقیت و آرامشه. نمیدونم، شاید برای دیگران، اما من درونم آتش فشانی دارم که همیشه در حال جوشش و خروش و فورانه، درست مثل مردم این شهر. توحشت امي وفرش الدافي وخويا زين ايامي وصغر احلامي وبويا توحشتني. مردم که شور زندگی تو رگاشون جاریه، تند و تیزن، مثل مزه غذاهای این خطه. چی میخواد؟ چی بزن برا؟ پرسی میخوام. ها؟ پرسی میخوام. مشکل چیه؟ خب هزینه بزن برا. الحمدلله مگه نیست؟ نه اینا سیب زمینی. اونا هم اصلا چیپسو برده. بزن. بی‌قاعده و خام، وحشی و رها، اینا برای من اصالت دارن. چیزی جز این به دلم نمیشینه. من از مدرنیته آنکادر شده و بتونی و بیروح و پر از دیوار و پر از ادعا و توهم و پر از توخالی بیزارم و پناه میارم به طبیعت وحشی و خام و حقیقی. درست مثل بافت قدیمی این شهر، درست مثل خلوص انسانهای این خطه، همینقدر بیریا و آزاد و کج و معوج و طبیعی. حدیث جان دیگه خوشحال نباشه. حالا انشالله خوب در بیاد. به هر حال هر چی باشه خیر باشه. کنیم که چشمقان در طلع سخن بگیریم به توتی شکر در پناه میارم به خیابونای قدیمی این شهر، به بافتای کهنه‌ای که نفس میکشن و داستان میگن، به انسانهای این خطه که بیریا و بی‌ادعا و آزادن، درست مثل این شهر، مثل رود کارون که بی‌وقفه جریان داره. اینجا در اهواز هر قدمی که برمیدارم، هر نفسی که میکشم، حس میکنم به زندگی نزدیکترم. اینجا جاییه که هر گوشش پر از داستانه، داستانهایی که منتظرن تا شنیده بشن. به من بگو افیون تو چیه؟